بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سروران گرامی، بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مبحث هجرت رسول الله علیه الصلاة والسلام در خدمتان می باشم. در نشست گذشته به یکی دیگر از معجزاتی که برای سرور بشریت علیه الصلاة والسلام اتفاق افتاده، مسائلی به سمع و حضور شما سروران گرامی رسانده شد. بحث هجرت یک بحث بسیار مهمی است که در واقع تمام انبیا با توجه به مأموریت ربانی که داشتند مهاجرت هایی داشتند، به همان گونه که در نهایت سرور بشریت علیه الصلاة والسلام باز هم مجوز هجرت از جانب پروردگار خودش برای او صادر می شود و از پروردگارش این مجوز هجرت دریافت می کند. پس از هجرت رسول الله علیه الصلاة والسلام از مکه به مدینه، اینجا یک معجزه اتفاق افتاد و اون در واقع همونطوری که در نشست گذشته عرض شد، همه مسلمانان مؤمنان اهل مدینه این افتخار رو داشتن که پیامبر نزد اونها علیه الصلاة والسلام اقامت گزیند، لیکن پیامبر فرمودند که به شترم این اجازه را بدهید که خودش جا و مکان خودش را انتخاب می کند. دعوها فانها مأموره، خلوا سبیلها فانها مأموره، یعنی به زمام شترم نگیرید، او را به جایی دعوت نکنید. مأموریت الهی دارد، مأموریتی دارد از جانب الله، از جانب الله واحد عز وجل، و در نهایت همان جایی که طبق مأموریتی که به او محول شده حتما اقامت میگزیند. و اینجاست که در نهایت شتر پیامبر علیه السلام در یک جا و مکانی انتخاب میکند و همونجا پیامبر علیه السلام باز هم نزد ابو ایوب انصاری رضی الله عنه اقامت میگذارد. اینجاست که این بحث معجزه پیش آمد در سفر هجرت رسول الله علیه الصلاة والسلام. اما اینجاست که پیامبر علیه الصلاة والسلام چه زمانی مهاجرت نمود؟ چه شد که پیامبر علیه الصلاة والسلام اون دیار و خانه و کاشانه خودش، اون اقامتگاه خودش و والدینش و آبا و اجدادش، اون سرزمینی که در اون نشأت گرفته، بزرگ شده، تربیت شده، اون سرزمینی که خاطراتی از او دارد، چه شد که پیامبر علیه الصلاة والسلام این زادگاه ابوی خودش را ترک و رها کند؟ مأموریتی از جانب الله واحد عز وجل دریافت میکند. پیامبر علیه الصلاة والسلام پس از اینکه به رسالت اسلام مشرف شدند، پس از اینکه از جانب پروردگارش به پیامبری ارسال شدند و برای راهنمایی و هدایت بشر ارسال شدند، اینجاست که 13 سال تمام در مکه از همان ابتدای بعثت مشغول دعوت بود، مشغول راهنمایی و ارشاد بود و اهل مکه را توجیه می‌فرمودند بر اینکه بازگردید به اله واحد، این آلهه‌ای که در نزد شما هستند، این خدایانی که به اونها الان توسل میجویید، برای اونها سجده میکنید، حاجتتون از اونها درخواست میکنید، اینها اون اله حق نیستند، اینها خدایان راستینی نیستند، اینها خدایان دروغینی هستند، اینها
یا اینکه جمادی هستند و یا اینکه نباتی هستند و یا اینکه بشری همچون شما هستند. شروع کردند رسول الله علیه السلام به دعوت و راهنمایی و ارشاد. اما اینجاست که در طول این مدت با توجه به آداب و رسومی که بر جامعه مکه حکم فرما داشت، حاکم بود، اینجاست که مردم در اونجا اون آداب و رسوم غلطی که از آبا و اجداد خودشان به ارث بردن به اونها سخت با چنگ و دندان حمایت میکردن و اجازه نمیدادن به کسی برای اینکه بیاید و اون آداب و رسوم آبا و اجدادشان را زیر سوال ببرد. از این رو شروع کردن به مخالفت با سرور بشریت علیه السلام. شروع کردن به سنگاندازی های مختلف که مبادا کسی به دین محمد، این دین جدید، ملحق شود. از این بابت ترس داشتند و از طرف دیگر احساس اهانت و تحقیر می شدن، احساس تحقیر می کردن، برای اینکه شخصی آمده و به اونها می گوید که این آداب و رسوم شما غلط است، این آداب و رسوم شما با یکتاپرستی منافات و در تضاد می باشد. اینجاست که امثال ابو جهل ها دست به دست یکدیگر دادند، شروع کردند که اجازه ندهند به محمد علیه السلام این دعوت به پیش ببرد. و اینجاست که رسول الله علیه السلام در تنگنا قرار دادند، در مضیقه قرار دادند. در طول مدت 13 سالی که در مکه تشریف داشتند انواع و اقسام آزار اذیت ها به کار بردند، فشارهای مختلفی بر او اعمال کردند، محاصره اقتصادی داشتند و به پیروانش آزار و اذیت می‌رساندند، پیروانش شکنجه می‌کردند. اما با این همه فشارها پیامبر علیه السلام با توجه به حمایتی که از جانب الله واحد عز و جل داشته استقامت و پایدار بودند و پیروان خودش به استقامت دعوت میکرد، هرچند که اونها را شکنجه میدادند. اما پیامبر علیه السلام فرمایش میدادند که صبر کنید، میعادگاه شما بهشت است. زمانی که خانواده یاسر به طور کلی مورد شتم و ضرب و آزار و اذیت و شکنجه قرار دادند و اونها را به قتل رساندند، پیامبر علیه السلام زمانی که به اونها مرور میکرد، اونها را میدید، تماشا میکرد، مشاهده مینمود، اما پیامبر علیه السلام الان تک و تنها بود و یا افرادی که به او ملحق شدند اندک شمار بودند، نمیتوانند در مقابل ابرقدرت هایی همچون ابو جهل و غیره مقاومت کنند. تمام در واقع دروازه های شهر مکه دست مشرکین قریش بود و اینها بزرگانی بودند که بردگانی داشتند، به لحاظ تجاری و مالی وضعیت خوبی داشتند. اینجاست که فشارهای مختلفی می آوردند. اما پیامبر علیه السلام پیروان خود به این تشویق می فرمود و می فرمودند که صبرا آل یاسر فإن موعدکم الجنه. ای سمیه، ای یاسر، صبر کنید، صبر پیشه کنید. نتیجه صبر شما هرچند که به شما شکنجه میدهند امروز، اما پاداش این شکنجه ها فردای روز قیامت خواهید دید. فإن موعدکم الجنه، میعادگاه شما بهشت برین می باشد. پیامبر علیه السلام
به پیروان خودش چنین مژده‌هایی میدادند. چرا که همانطوری که عرض شد پیامبر علیه السلام افرادی نداشت، قدرتی هم نداشت که در مقابل ابو جهل بیستد و به او بگوید که به امثال یاسر و سمیه و غیره رضی الله عنهم جمیعا شکنجه ندهید، اونها را به اونها آزار و اذیت نرسانید. این قدرت نداشت. در ابتدا پیامبر علیه السلام تک و تنها بود. بعد کم کم به تدریج از کودکان علی رضی الله به او ملحق می شود، از سالخوردگان ابوبکر صدیق رضی الله عنه به او ملحق می شود، از زنان خدیجه بنت خویلد همسر محبوب خودش به او ملحق می شود، از بردگان باز هم بلال بن رباح و دیگران به او ملحق شدند. اینجاست که در ابتدای دعوت رسول الله علیه السلام افرادی اندک شماری به او ملحق شدند. اینجاست که فشارهای زیادی اعمال میشد، اما روز به روز، چرا که این دین دین حق است، قلبها را جذب و شیفته خود می کند. روز به روز به تعداد پیروان رسول الله علیه السلام افزوده می شد تا در نهایت پیامبر علیه السلام در این 13 سالی که در مکه تشریف داشتند، هر چقدر که آزار و اذیت‌های اعمال می شد، اما تعداد زیادی به پیامبر علیه السلام ملحق شدند. مشرکین قریش، ابو جهل ها متوجه شدند که امروزه اگر ما پیروان محمد را زیر فشار قرار می دهیم، اونها را آزار و اذیت می کنیم، شکنجه می دهیم، نتیجه نمی دهد. چرا که شخص خود محمد زنده است، به اونها روحیه می دهد، به اونها مژده می دهد. اینجاست که در نهایت تصمیم گرفتند که خود پیامبر علیه السلام به قتل برسانند. اینجاست که در نهایت زمانی که متوجه شدند برای اینکه تمام این آزار و اذیت‌هایشان که بر پیروان پیامبر اساس اعمال می شود بی نتیجه ماند، در اینجا تصمیم گرفتند که محمد را جمع شدند و بنا به ادعای خودشان گفتند که کاری کنیم که محمد را به قتل برسانیم. اینجاست که تصمیم گرفتند، کنفرانسی تشکیل دادند و جمع شدند که وقت اون رسیده است که محمد را از پا درآوریم، وقت اون رسیده است که محمد را نیست و نابود کنیم. اگر بخواهیم بر این دین جدید محمد پایان دهیم و بخواهیم نیست و نابود کنیم این دعوت، تنها راه حل این است که محمد را به قتل برسانیم. جلسه فوق العاده تشکیل میدهند، نشستی داشتند، امثالی همچون الحکم ابن ابی العاص، عقبه ابن معیط و امیه ابن خلف، ابو جهل و زمعه و ابی ابن خلف و ابو لهب و دیگران. اینها سران قریش بودند، بزرگان قوم بودند، بزرگان مشرکین همینها بودند. اینها با یکدیگر نشستی قرار دادند که امروز دیگر بایستی تصمیم بگیریم و همین امشب محمد را به قتل برسانیم. اینجاست که بحث هجرت پیامبر علیه السلام پیش آمد. زمانی که مشرکین قریش تصمیم گرفتند و نقشه شوم خودشان را طراحی کردند برای ترور پیامبر علیه السلام، الله ذوالجلال، حامی پیامبر علیه السلام، اون کسی که پیامبر علیه السلام برای راهنمایی و هدایت بشر ارسال نموده است، اون کسی که پیامبر علیه السلام برای راهنمایی و هدایت همین افرادی امثال ابو لهب و ابو جهل و غیره
برای راهنمایی و هدایت همین افراد هم فرستاد. اما این افراد در مقابل تشنه خون پیامبر علیه السلام بودند. زمانی که تصمیم گرفتند او را به قتل برسانند، اینجاست که الله ذوالجلال او را مطلع می سازد و او را در واقع و به او را چنین فرمایش می دهد که الان وقت هجرت رسیده است. اینجاست که بایستی مکه را به قصد مدینه ترک و رها کنی، اینجاست که بایستی مهاجرت کنی. و همینجاست در واقع هجرت و تصمیم هجرت تست میخورد. اینجاست که تصمیم هجرت توسط پیامبر علیه السلام اتخاذ گرفته می شود. تصمیم می گیرد سرور بشریت علیه السلام با توجه به این مأموریت الهی الان زادگاه خودش ترک و رها کند. برای این سفر رسول الله علیه السلام یار وفاداری انتخاب نمودند، چرا که این سفر پرمشقتی است، سفر پرمشقتی و با توجه به این شرایط سختی که بین مکه و مدینه و این راه دور و با توجه به این که از طرف دیگر قریش، مشرکین قریش او را تعقیب میکنند، اینجاست که این سفر هجرت با نهایت سریت صورت گرفت. یعنی رسول الله علیه السلام زمانی که تصمیم گرفتند هجرت فرمایند، به هیچ احدی خبر نداد، اطلاع نداد، جز این که ابوبکر صدیق رضی الله عنه به عنوان همسفر و یار خودش انتخاب فرمودند و به او چنین دستور داد که ای ابوبکر، خودت را برای هجرت و برای سفر هجرت آماده و مهیا کن. و اینجاست که ابوبکر صدیق رضی الله عنه از شادی و خوشحالی گریه می کند. چه سفری بهتر از این باشد که همسفر با سرور بشریت علیه السلام. اینجاست که رسول الله علیه السلام به اتفاق یار غارش ابوبکر صدیق رضی الله عنه مکه را به قصد مدینه ترک و رها نمودند و پیامبر علیه السلام اینجاست که سفر هجرت و این قرار و این تصمیم اتخاذ فرمودند. سفر هجرت استار زده شد از مکه به مدینه. این سفر بسیار پرمشقتی بود و اجازه بفرمایید همین سفر هجرت و اینکه چگونه این سفر هجرت در نهایت به اتفاق یار غار خودش ابوبکر صدیق رضی الله عنه و چه حوادثی و مسائلی در سفر هجرت اتفاق افتاد، این قضایا و مسائل به نشست آینده واگذار میکنیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.